سلام رفقا، حالتون چطوره؟ بچه امروز اومدیم با یه ویدیوی خفن ببینیم توی مدارس ایران چه خبره. بریم سراغ ویدیو. واقعا عجب اوجی داشت صداش، خوشم اومد. بریم ویدیو بعدی. شو بابا خوشت اومده. خفه شو بابا. خفه که خوشت اومده. خوشم نیومده. آقا واقعا هر فرقیه. پس علت خواب سر کلاس دقیقا خود همینه، وقتی که معلم سر کلاس نیست. بریم ویدیو بعدی رو ببینیم. نرو مریم میدونی عاشق چشماته، نرو مریم به خدا قیل بطماته، نکنه دشمنی با اون دل بیمارم، مشکلم عزیز من خیلی دوست دارم. نرو مریم نرو. آقا دقیقا اوج رفاقت من با همکلاسیام دقیقا تو این ویدیو نشون داده شد که شما دیدید. بریم سراغ ویدیو بعدی. ما تو کلاسمون به اینا میگیم پاچه خار. بریم سراغ ویدیو بعدی. بچه اگر تا اینجا ویدیو لذت بردین لطفا دکمه لایک رو بزنید، ممنون. بریم ویدیو بعدی. 3 و 4 و 5 و 6 دیوار پشت هم بزن، وقت جون دادن من بایستا تو چشمم زل بزن، شاید اون لحظه ببینی عشق چشمای منو، بیا با هم آشنا کن تیغ و رگهای منو. فقط اونی که داشت با ماژیک قرمز رگاشو میزد، من اونو زنده میخوام آقا. بریم ویدیو بعدی. از نظر من این بهترین روش برای استفاده از کتابه. بریم ویدیو بعدی. سلام همه داریم نگو هنو خوابی منو همو تاقیم الان چند ساعتی که فقط رو داخلیم حاجی نسخی متعده مال هنو بایم نمیده سلام سر رفته ما که مشتری خودتون سر رفته هرچی دختر بوده اینجا طرفته آخه پارتیمون نمیشه و علف که این چه کرمیه وقتی بچه ها مدرسه تعطیل میشن صاف میرن تو پارک. اینو بی زحمت تو کامنت ها بگید من بدونم، آخه خیلی ذهنمو درگیر خودش کرده. بریم ویدیو بعدی. متهم سید محمد حسین فرزین اصل قرصجانی محکوم به 5 فقره تجاوز به اردک، تیژه تیغی و کلوکوتی. یا با من حقوقه دفاعیه خود را اعلام کنید. به جان مادرم من این کارو نکردم. وکیلش جناب قاضی، اگه این آقایی که اینجاست این کار کرده بود جان مادرش قسم می‌خورد واقعا. درست میگه. متهم خبرش شد. جان مادرش که قسم خورده دیگر می‌توان ها من کاری با بقیهشون ندارم، ولی اون که بالا نشسته به جای قاضی زنده میخوام بدونم از کی جنس میگیره. بریم ویدیو بعدی. بچه ها نظر دادن این ویدیو با شما تو کامنت ها بهم بگید. خب بچه ها ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. اگه به این نوع از موضوعات علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. ممنون، خدا نگهدار.